درود بر شما. من حمید خسروی ام و اینجا پادیسم. ما امروز از محمد ظاهر شاه آخرین شاه افغانستان میگیم. محمد ظاهر شاه آخرین پادشاه افغانستان بود که از سال 1933 تا سال 1973 میلادی، یعنی 40 سال بر افغانستان حکم فرمایی کرد. اون از بارکزی های قوم پشتون افغانستان بود که ملیت پشتونش اونو در بین پشتونها و گرایشش به زبان فارسی اونو در بین فارسی زبانها معتبر میکرد. محمد ظاهر در تاریخ 15 اکتبر سال 1914 در خانواده سپهسالار محمد نادر خان در کابل به دنیا اومد، یعنی همون سالی که جنگ جهانی دوم شروع شده بود. وقتی 15 سالش بود پدرش با پایان دادن به حکومت امیر حبیب الله کلکانی بر تخت سلطنت در کابل نشست. محمد نادر شاه پدر ظاهر شاه رو هندی میدونن و گفته شده یکی از اصلی ترین تفرقه اندازها بین مردم شیعه و سنی در افغانستان همین شخص بوده، به طوری که اولین اختلاف‌ها در افغانستان بر سر مذهب به دست این فرد رقم خورده. و اما مادر محمد ظاهر ماه پرور بیگم بود که تو سال 1941 تو تهران فوت میکنه. همسرش هم ملکه همیرا بود که در سال 2002 میلادی در روم از دنیا میره که البته جسدش هم به کابل انتقال میدن. اما رسیدن به سلطنت ظاهر شاه اینطوری بود که محمد نادر شاه پدرش تو سال 1933 در مراسم اعطای جوایز به اعضای یک تیم فوتبال با شلیک گلوله یک نوجوان حاضر تو مراسم کشته میشه. قاتل دانش آموزی بود به نام عبدالخالق که از عملکرد نادرخان در مقابل مردم به خصوص هزاره ها ناخشنود بود. محمد ظاهر با مرگ پدرش در سال 1933 تو سن 19 سالگی به پادشاهی افغانستان رسید، اما فقط به نام پادشاه بود، چون عموهاش تا سالها هدایت امور کشور رو به نیابت از شاه جوان در دست داشتن و احتمالاً با تلاش اونا افغانستان در سال 1934 به عضویت جامعه ملل در میاد و یه پیوند تجاری هم با اروپا، ژاپن و ایالات متحده تشکیل میده. در دوره فرمانروایی ظاهر شاه بر افغانستان آرامش بر کشور حکمفرما بود و کشور در مسیر نوسازی و پیشرفت قرار گرفته بود. در این مدت برخلاف دوره‌های قبل و بعد از ظاهر شاه افغانستان درگیر هیچ جنگی نشده بود و همچنین در جنگ جهانی دوم هم اعلام بی‌طرفی کرده بود. سالها گذشت و ظاهر شاه هم تونست عموها رو از قدرت کنار بزنه و زمام امور رو به دست بگیره. بعدش اومد قانون اساسی جدیدی رو تو سال 1964 به امضا رسود که تضمین کننده انتخابات آزاد، پارلمان دموکراتیک، حقوق مدنی، حقوق زنان و حق رأی برای مردم افغانستان بود. همچنین مقرر میکرد هیچ یک از بستگان سلطنتی شاه نمیتونست مثل دو دوره سلطنتی قبلی منصبی رو داشته باشه. این قانونها بعدها در سال 2001 میلادی با سقوط طالبان و بازگشت آرامش به افغانستان که جلوتر راجبش صحبت میکنیم به عنوان قانون اساسی موقت، البته با حذف موارد مربوط به سلطنت. یه مقدار دیگه در مورد تغییراتی که تو افغانستان رخ داده صحبت کنیم. من خودم اول که شنیدم کاملا پرام ریخت واقعا. اینجوری بود که برای اولین بار زنان حق رأی و انتخاب شدن به عنوان نماینده مجلس رو به دست آورده بودن. بعد از این تغییرات یه سری از زنان تونستن به مناصب حکومتی هم برسن، مثل کبرا نوروزی که به سمت وزیری هم رسید. تو این برهه افغانستان به عنوان یکی از امن‌ترین کشورهای جهان شناخته میشد. در کل دوران 40 ساله محمد ظاهر شاه دوران رشد اقتصادی افغانستان بود. در دوره او بانکداری و تجارت رشد کرد و صادرات افغانستان به خارج که بیشتر مواد خام بود گسترش یافت. هرچند که انتقاداتی هم از ظاهر شاه میشد. منتقدین ظاهر شاه میگفتن شاه قدرت رو قبضه کرده و تمام مقام ها رو به افراد خانواده خودش میده. اما واژه افغان اولین بار در سال 1964 و در قانون اساسی به تصویب محمد ظاهر شاه رسید، البته با تعریفی جدید. اونا میگفتن افغان به معنی همه افرادی است که شهروند کشور افغانستان هستند. با این حال هنوز اکثریت فارسی زبان افغانستان واژه افغان رو برای مردم پشتو به کار میبرند.
تو سال 1973 زمانی که محمد ظاهرشاه برای درمان رفته بود ایتالیا، پسر عموش سردار محمد داوود خان به کمک حزب دموکراتیک خلق افغانستان تو یک کودتای بدون خونریزی شاه رو از قدرت خلع کرد و با پایان دادن به نظام شاهی در افغانستان نظام جدید افغانستان رو نظام جمهوری تک حزبی اعلام کرد. ظاهرشاه که تو اون زمان در حال انجام عمل جراحی در شهر روم پایتخت ایتالیا بود، به جای اینکه افغانستان رو وارد یک جنگ داخلی کنه، تبعید رو انتخاب کرد و به ویلایی در شمال روم رفت و خلع قدرت رو عملاً پذیرفت و اون خیلی ساده به دوره 44 ساله حکومت بارکزی‌ها پایان داد. ظاهرشاه به مدت 29 سال در ایتالیا در تبعید به سر می‌برد، چون تو دوره حکومت کمونیستا در افغانستان ممنوع الورود شده بود. پادشاه سابق در روزگار تبعید از بازی گلف و شطرنج، کافه ها و کتاب فروشی های روم لذت می‌برد و بعضی وقتا از یه سری گروه های سیاسی هم حمایت می‌کرد. تو افغانستان اما حکومت داوود خان سرنگون شد و حکومت دموکراتیک افغانستان تأسیس شد. یه سری مردم که مذهبی بودن آبشون با کمونیست‌های مورد حمایت اتحاد جماهیر شوروی توی جوب نمیرفت، چون دخالت‌های شوروی هم توی این برهه خیلی زیاد شده بود. به این واسطه مقاومت گروه‌های اسلامگرا که بهشون میگفتن مجاهدین افغان بالا گرفت و چند سال هم ادامه داشت. تو این درگیری‌ها بیش از 1.5 میلیون افغان در جریان درگیری‌ها کشته شدن و همین اندازه هم از افغانستان فرار کردند. جنگ شوروی در افغانستان شده بود مثل جنگ آمریکا تو ویتنام، تا اینکه در آخر تو سال 1996 افغانستان تا حد زیادی تحت کنترل طالبان قرار گرفت. اما بعد از عملیات تروریستی 11 سپتامبر ایالات متحده و بریتانیا به افغانستان حمله کردند. اهداف عمومیشون هم از بین بردن القاعده بود که عملیات 11 سپتامبر رو انجام داده بود و همچنین حذف طالبان از قدرت، چون به این گروه‌های جهادی مکان داده بود. جورج دبلیو بوش رئیس جمهور ایالات متحده و تونی بلر نخست وزیر بریتانیا تغییر رژیم در افغانستان رو می‌خواستند، تا اینکه تو سال 2002 از پادشاه سابق درخواست شد که حکومت سلطنتی رو در افغانستان را بندازه، ولی اون قبول نکرد و گفت من به عنوان پادشاه اهمیتی نمیدم، من پدر ملت هستم و این عنوان رو به پادشاهی ترجیح میدم. پادشاه سابق در سال 2005 در مراسم تحلیف کرزای به عنوان رئیس جمهور شرکت کرد و بدین ترتیب رژیم جدید رو تایید کرد. اون تو سال 2007 در سن 92 سالگی در محوطه کاخ ریاست جمهوری درگذشت. رئیس جمهور کرزای درگذشت ظاهرشاه رو چنین اعلام کرد: با اندوه فراوان به اطلاع هموطنان عزیز میرسانم که اعلی حضرت محمد ظاهرشاه صبح امروز ساعت 5:45 صبح با جهان فانی وداع کردند و به فیض الهی پیوستند. پس از اعلان خبر مرگ پادشاه پیشین افغانستان، رسانه‌های صوتی و تصویری این کشور با قطع برنامه‌های عادی خودشون و اعلام خبر مرگ پادشاه سابق به پخش قرآن پرداختند. دولت افغانستان 3 روز عزای عمومی اعلام کرد که تو این 3 روز تمامی ادارات دولتی در این کشور تعطیل شدند. پرچم افغانستان هم بر فراز ادارات دولتی به حالت نیمه افراشته در اومد. کشورهای مختلف پیام‌های تسلیت ارسال کردند و در این میان دولت هند هم برای 1 روز در کشورش عزای عمومی اعلام کرد و پرچم کشورش هم به حالت نیمه افراشته در آورد. دولت پاکستان هم پس از ارسال پیام‌های تسلیت، نخست وزیر، وزیر داخله، وزیر خارجه و تعدادی از مسئولان مهم دولتی خودشون رو برای همدردی به افغانستان فرستادن. محمد ظاهرشاه فضای سیاسی نسبتاً آزادی رو در افغانستان ایجاد کرد و در همین راستا دولت پادشاهی رو مشروطه کرد و به زنانی حق رأی داد که همکنون حق تحصیل ندارند. ممنونم که امروز هم همراه ما بودین. لایک و کامنت و سابسکرایب یادتون نره. اگر اشتباهی داشتیم ما رو ببخشین. تا درودی دیگر، بدرود.